بسم الله الرحمن الرحیم. در من سوسایتی از موزانی من سوشال ایشو یا اجتماعی مسائل بسیار زیاد است که طرف از مسائل ها باید توجه داده شونه و عملی اقدامات شونه. از مسائل عرصی بگر، از مسائل طلاق بگر، از مسائل فیملی ایشوز بگر که در من اجتماع هم سرات خورشته، از مسائل گروهی بگر، در مسائل سیاسی بگر، در مختلف میدان ها و فیلدز مو از خود مشکلات که داره و روبرو میشی. یکی از مشکلات که همیشه ما طرف سوچ منم اگر مر موقع ملاو شد ما حتما ایرا عملی جامعه پهناو منم و یکی مساجد ها کردارش بسیار امروز محدود است. در سوسایتی از مو چی در علمدار بگر، چی در هزارہ ٹاون برای و کرانی و غیره بگر. مساجد ها و امام بارگاہ ها فقط و فقط برای ازی که امو نماز پیش امام باید نماز بیده و زوبات یک روزه خوانده شونه یا در مناسبت یا ماه محرم مجالس ها که است برگزار شونه دیگه مساجد دیگه یگو کردار که است در منی سوسایتی از ما متاسفانه نداره. در حالی که منی مساجد که پناهگاه انسان ها هست، خصوصا پناهگاه غریبان، باید و باید در منی مساجد ها یک امام جماعت کدی معمولین خوامو اونایی که نماز ابتدا من پشت ازی امام جماعت نمازگزارها که از اونا باید یک تیم جور کنه در سلسله ازی که غربا و فقرا را مو چطور که است هر ماه یا هر دو ماه میتونی کمک کنی. لیست از نا باید جور شونه از خصوصا مو اطراف مساجد که همسایه های غریب است، افراد های غریب است، فیملی غریب است، در اونا باید امام جماعت و خود نمازگزارها که است باید برسه. یک دو این مسجد در نظر از ما فقط برای نماز و برای ازی که مناجات شونه یا دعاش نیست. زنی من محراب یعنی واقعا از جنگ است، حرب، یعنی که مو باید در خلاف شیطان که است باید جنگ کنی در مختلف عرصه های زندگی، در مختلف فیلد های زندگی در منی مسجد میتونی که است که در خلاف شیطان جنگ که است کنی. یکی از چیزهایی که در منی مسجد بسیار ضروری ویه که برای خواهرها باید پروگرام جور شونه و خواهرهای ای که او را مطابق شرایط ما درو میخواهیم میتونه پروگرام مختلف هم باشه. و یکی در منی سوسایتی از مو خواهرها را که میگنی، زنها را که میگنی، یک مخصوص کلاسیسی تربیت اولاد و کلاسیسی خانداری که است گفته نموشه. باید بریزنا که است کلاس که است رنج چونه، باید از لحاظ صحتی از اینا هم کلاسیس برگزار شونه. حتی اگر جایشی باشه امام باره باید جای جور کنه، کلب که است یک دنه جور کنه، کلب نه که دانس کنه، خدا نخواست لفظی کلب کم بد است، یعنی ورزش خانه جور کنه. منی هر مسجد باید ورزش باشه، زنها بره اونجا ورزش کنه، زنها بره اونجا فیتنس خود که طرفش توجه بیده و یگو لیدی دکتر را هر ماه، هر دو هفته بعد یا چند ماه بعد باید زنها را از لحاظ جسمانی اونها را درس بیده، واقعا اونها را کلاس بگیره برای چی که شما از لحاظ جسمانی چیزی مسائل خو این چیزا رو طرفش توجه بدین. برست کانسر را که توجه بیده طرفش. این مساجد اینی کارها را طرفش توجه نموشه متاسفانه. و از تمام که زیاد دمنی مساجد برای جوانها، برای فقط نه برای اخروی کارهایشی بلکه برای دنیوی کارهایشی هم کانسلینگ و غیره شونه، برای آینده فیوچر از اونا که است مختلف افرادها کوی شونه. بعد از نماز که توضیح مسائل درس داده موشه، دیگه کلاس دیگه اخلاقی مسائل گفته موشه، برای از این چیزها هم نیم گنټه یگو کس را بایره در نماز جماعت بایره و در وسط نماز مغرب و عشاء یک نفر دکتر را بایره درباره مریضی امراض که است صحبت کنه، در این زمان درباره کرونا که است صحبت کنه، درباره یگو مطلب SCSS والا فرد را بایره در منی جوانها را اونجی ای گبار که است بیزنه، یک نفر سیاست مدار را که است بایره او درباره تحلیل های سیاسی که است کنه. این طرز زنی من مسجد که است آباد مشنه، مسجد آباد مشه، مسجد بخی خوش که است دعای کمیل، دعای توسل، بس یک درسای اخلاقی توضیح مسائل و غیره درس داده مشه، لیکن از این برنامه ها نموشه. مردم از مسجد که است دور مشه. اگر این مسجدی تر جور شد یقین کن باور کن که مسجد دیگه دروازه‌اش بند نموشه، فقط برای نماز و فقط در ماه محرم دیگه مسجد دروازه‌اش واز نموشه، بلکه 12 ماهینه و 24 گنټه شاید دروازه مسجد که است واز شونه و امام جماعت را وقت میلاو نوشنه که او در مردم مسائل مردم که است برسه. این قدر شاید مردم رجوع کنه. مو این چیزها را طرفش توجه نمیدیم عزیزان من، برادران من.
خدا مولا کنه که درس های مو ختم شونه، که امتیازیس مو ختم شد، موبای و اگر این زمینه زی بود که مسجد اختیار از ما حتما این پروگرام را و حتما این مسائل ها را ما طرفش توجه میدم و عملی اقدامات که طرفش حتما منم. پروردگار عالم و شمار توفیق میده که در تمام زمینه ها برای قوم و ملت، برای مؤمنین و مؤمنات، برای جوان ها، برای خواهرام و کستا کار کنی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.